سلام، من محمود هستم و شما خوش اومدید به بورد گیم باکس. این ویدیو اولین ویدیو این چنل هست و من به عنوان ویدیو اول بازی رو انتخاب کردم برای آنباکس که مدت هاست منتظرش هستم. بازی اسکای رایز. اون هم نه نسخه اسنشیال بازی بلکه نسخه کالکتورز بازی و نه نسخه کالکتورز بلکه نسخه پرمیوم کالکتورز بازی که در ادامه در مورد این نسخه ها با هم صحبت میکنیم. بازی اسکای رایز در سال 2024 عرضه شده و توسط 3 تا طراح شده. گوین براون، سباستین پاچن و آدام وایس. همینطور 3 نفر کار تصویرسازی بازی رو انجام دادن که دیگه اسم اونها رو نمیگم و میتونید در سایت بورد گیم گیک اون رو ببینید. بازی در لحظه‌ای که این ویدیو ضبط میشه رنک اوورال 943 رو داره و در دسته استراتژی 492 که با توجه به تاریخ عرضه بازی میشه گفت رنکینگ خوبی رو به دست آورده. بازی همینطور امتیاز 7 و 8 رو داره و سختی 2.27. بازی اسکای رایز الهام گرفته شده از بازی متروپولیس هست که در سال 2008 بازی توصیه شده اشپیل بوده. من تقریبا از 1 هفته بعد از شروع کمپین کیک استارتری اسکای رایز دارم این بازی رو دنبال میکنم و خیلی منتظرش بودم و راستش اصلا فکر نمیکردم که نسخه کالکتورز به اینا راه پیدا کنه و بتونیم اینجا این نسخه رو داشته باشیم. کمپین کیک استارتری بازی در جون 2022 شروع شد و در اول جولای 2022 با فاند $825,000 کمپین بسته شد و در واقع پروسه تولید این بازی شروع شد. بازی البته مقدار دیرتر از زمان مقرر به دست علاقه‌مندانش رسید و این یک انتظاری رو در واقع بر اونها ایجاد کرد. در کمپین کیک استارتری 2 نسخه از این بازی وجود داشت. نسخه اسنشیال و نسخه کالکتورز. نسخه اسنشیال یک باکس کوچیکی داره. ساختمان‌های بازی همه مکعب مستطیل‌های ساده هستند. بورد بازی بورد معمولی کاردبورد هست. ولی در نسخه کالکتورز ساختمان‌ها همه رزینی هستند، 3 بعدی و هر بازیکن ساختمان‌های منحصر به فرد خودش رو داره. شکل و ظاهر ساختمان‌ها کاملا با هم متفاوت هستند. همینطور بورد بازی 3 بعدی هست که بسیار جذاب. حالا در ادامه این رو با هم می‌بینیم و بازی دارای اینزرت هست و اختلافاتی هم داره که در جعبه که حالا بعد توضیح خواهم داد براتون. من تا لحظه پیش سفارشش اطلاعی از نسخه پرمیوم کالکتورز نداشتم و موقعی که می‌خواستم این بازی رو ثبت کنم برای پیش سفارش هرچی گشتم هیچ اطلاعاتی در موردش وجود نداشت. بنابراین دل به دریا زدم و این نسخه پرمیوم کالکتورز رو سفارش دادم به این هوا که این نسخه شامل ادانزهای بازی هم باشه. معمولا همه کمپین های کیک استارتری و گیم فاند که بورد گیم رو توی برنامه‌شون دارن 1-2 تا آیتم رو میذارن در واقع به عنوان خاص و اکسکلوسیو خود اون کمپین و فقط افرادی اون آیتم ها رو دریافت میکنن که در طول اون کمپین بازی رو خریداری کرده باشن. بازی اسکای رایز هم از این قاعده مستثنا نیست. 2 تا توکن فلزی داره که یکیش به شکل کلید هست و دیگری یک سکه است و فقط به خریداران کیک استارتری تعلق میگیره. باز در هم کمپین کیک استارتر و هم کمپین گیم فاند آیتم هایی هست که به عنوان اد آنز یا در واقع آیتم های اضافه معرفی میشن. در بازی اسکای رایز 2 تا آیتم به عنوان اد آنز وجود داشت. یک توکن های چوبی که جایگزین توکن های کاردبورد خود بازی میشدن و 2 فیگورهای واشت. فیگورهای واشت در واقع یک سایه روشنی دارن و خیلی 3 بعدی تر و زیباتر به نظر میرسن. چیزی شبیه ساندراپ. من موقعی که متوجه شدم نسخه پرمیوم کالکتورز وجود داره فکر کردم که شاید این نسخه میتونه این ادانز ها رو داشته باشه و یا حتی شاید اون 2 تا توکن فلزی رو. ولی چند روز پیش که به سایت راکسلی سر زدم متوجه شدم که در واقع آیتم پرمیوم کالکتورز هم جزو لیست خرید وجود داره و حالا اطلاعاتش قابل دسترسه. طبق اطلاعات سایت راکسلی که تولید کننده این بازی هست نسخه پرمیوم کالکتورز شامل فیگورهای واشت میشه فقط و دیگه اون توکن های چوبی رو درش نداریم و همینطور سکه هم که خب قاعدتاً مختص کمپین کیک استارتر بوده و دیگه نمیتونیم اون رو تهیه کنیم. متأسفانه دسترسی به اون توکن های چوبی وجود نداره فعلا در ایران برای ما، ولی نسخه پرمیوم کالکتورز رو اینجا داریم که برای من خیلی هیجان انگیز هست برای اینکه این بازی رو بسیار دوست دارم. هم خیلی زیباست و هم خیلی گیم پلی جذابی داره. در سال 2024 در لیست خیلی از کسانی که بورد گیمر هستن و تولید محتوا میکنن به عنوان یکی از بازی‌های برتر من دیدم این بازی رو. داستان بازی رو اگر بخوام براتون کوتاه توضیح بدم، شما به عنوان یک معمار قراره که یک شهری رو نه در روی زمین بلکه در آسمان بسازید
شهردار شهر چند جزیره در آسمان بنا کرده و معماران رو از همه جای دنیا فرا خوانده تا بتونن یک شهر بسیار درجه یک در روی آسمان بسازن. شما باید با مزایده زمین‌هایی رو در اون جزایر به دست بیارید و با منابع محدود و اتفاقاتی که و چالش‌هایی که دارید در طول بازی این شهر رو بسازید و اسم خودتون رو به عنوان بهترین معمار تاریخ ثبت کنید. بازی به شدت جذابه. باز تاکید میکنم که من این بازی رو خیلی دوست دارم و بریم که با هم آنباکسش رو داشته باشیم و ببینیم داخل باکس بازی چه چیزایی هست. بورد گیم باکس. خب بریم بالاخره بازی اسکایرایز رو باز کنیم ببینیم که به چه صورتیه. من شیرینکو باز کنم بعد جعبه رو مفصل به شما نشون خواهم داد. خیلی منتظر این لحظه بودم و بالاخره تایم رسید و داریم جعبه رو باز میکنیم. خب بازی اسکایرایز همونجور که میبینید این قسمت حالت طلاکوب داره، فویل هست، کنارها فویل هستش. بریم پشت بازی رو هم ببینیم. بازی 2 تا 4 نفره هست، 30 تا 75 دقیقه زمان لازم داره و برای بالای 14 سال طراحی شده. در قسمت بالای بازی این قسمت عبارت پریمیوم کالکتورز ادیشن نقش بسته، باز خود این حالت طلاکوب داره، عطف کناری که این نقش رو داره، در سمت مقابل هم باز همون نقش رو میبینیم و در پایین هم مجددا همین نقش سمت بالا هست، نفرات بازی، زمانش، سن بازی و عبارت پریمیوم کالکتورز. خب بریم که بازی رو باز کنیم. بازی برخلاف بقیه بازی‌های راکسلی که من تا حالا دیدم بافت زیادی روی جعبه‌اش نیست. بافت روی جعبه خیلی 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 کم هستش. خب اینم هست. قبل از هر چیزی من باید داخل در جعبه رو به شما نشون بدم که این تصویر زیبا رو توش داره و یه چیزی رو که امیدوارم شما به خوبی بتونید ببینید. بذارید من بله همونطور که میبینید این بازی نامبرد هست و اگر من درست بتونم بخونم شماره 601 هست از 14500. این نسخه 601 می هست از 14500 تا نسخه‌ای که از این بازی تولید شده. من هر بازی که داخل دربش نقش رو داره یا طراحی داره به هر صورت جعبه ساده نیست بسیار بسیار دوست دارم. خب بریم سراغ رولبوک بازی. رولبوک بازی در یک پلاستیک هست. بذارید من بازش بکنم کاورش رو تا خود رولبوک رو بتونیم ببینیم. خیلی خوش رنگ و لعاب هست. قطعات بازی رو داریم اینجا که البته اینجا قطعات به همون صورت در واقع نسخه اسنشیال هست و ما ساختمون ها رو نمی‌بینیم. اون دوتا توکن امتیازی که گفتم فلزی هست در کمپین کیک استارتری قابل دسترسی بوده. این دوتا هست که حالا تو بازی میتونیم ببینیمش. اینجا QR کد رو گذاشته که اگر که بخواید در واقع آموزش بازی رو ببینید میتونید از طریق این QR کد به آموزش بازی مستقیم متصل بشید. نحوه چیدمان رو توضیح داده، گیم پلی رو گفته، مفاهیم گیم پلی رو، چجوری بازی بکنیم، دوره ها و امتیاز شماری و شخصیت هایی که در بازی هستن که حالا با هم این رو خواهیم دید. خیلی خیلی عالی. خب نمیدونم از کجا باید شروع کنم.
بریم بورد رو ببینیم قبل از اینکه هر قطعه دیگری رو ببینیم. بورد بازی رو ببینیم. بافت بسیار جذابی این پشت بورد هست و این خود بورد هست که البته من باید اینو به این ترتیب برگردونم. یه خودم بیام عقب‌تر که شما راحت‌تر بتونید ببینید. دیگه از این عقب‌تر نمیتونم بیام. این 4 تا شخصیتی هست که بالای بورد داریم، دور تا دور امتیاز، که حالا باز برمیگردیم به این بورد چون کار داریم باش. بورد کیفیت فوق‌العاده‌ای داره. پلی بورد ها رو داریم که هر نفر یک رنگ رو داره. پلی بورد ها 2 لایه هست و در هر طرف یک شخصیت رو داره. هیچ فرقی هم نمیکنه پشت و روی اینها، فقط شخصیت ها متفاوت است. این رنگ خیلی جذاب. پالت رنگی که در این بازی استفاده شده واقعا زیباست. فریتز لانگ که کارگردان بوده، چارلز کراودر، هر کدومشون در داخل دفترچه توضیحاتشون وجود داره و میشه اونها رو دید. خیلی همه چیز با کیفیت است واقعا. رنگ بندی رو اگر بخوام بهتون نشون بدم، این رنگ هایی هست که توی بازی استفاده شده. 2 تا پانچ بورد داریم. من این رو بذارم این سمت. این توکن هایی هستش که در بازی استفاده میشه. این کلید شهر هست که در واقع یک توکن 10 امتیازیه، یک توکن 4 امتیازی. این 2 تا همون 2 تا قطعه‌ای هستش که من انتظار داشتم قطعات فلزیش باشه، که خب البته انتظار بیجایی بود چون مختص کمپینی که کیکستارتری هست. ضخامت بسیار خوبی داره، جنس بسیار خوبی داره و کیفیتش فوق‌العاده است. توکن های ریز رو هم اگر پانچ بکنیم، توکن های چوبی که گفتم به صورت ادانز ارائه میشه به صورت جداگونه، همین توکن های کوچکی است که اینجا هست. توکن ها کوچکه و خب چوبی بودنشون میتونه کمک کنه به اینکه شما راحت‌تر بازی بکنید. بنابراین بد نبود اگر که اون توکن های چوبی رو هم داخل باکس میذاشت. حالا نهایتا قیمت بازی مقداری تفاوت میکرد، ولی فکر میکنم که این ارزشش رو داشت. و برسیم به باکس جذاب بازی. من به یک زوم دلخواه برسم اینجا. خب یک دربی روی این هست که من باید این در رو بردارم. یه خوردم در این حمل و نقل این ساختمون ها به هم ریخته. واقعا زیباست بازی، واقعا زیباست. من تک تک ساختمون ها رو نشون میدم. بورد 3 بعدی که منظورم بود دقیقا این هست. اون تم استیم پانک رو شما توی این میتونید به راحتی ببینید و واشت هست همونطور که میبینید، سایه روشن داره. و چیز خیلی جذابی که هست این پشت نوشته که هر کدوم از این قطعات باید در کجا قرار بگیرن. مثلا این قطعه که دست من هست در بالاترین قسمت این زد قرار میگیره. دونه دونه این رو توضیح داده. فوق العاده با کیفیت، یعنی اصلا پلاستیک شلوولی نیست، بسیار با کیفیت، خیلی چیز جذابی. دونه دونه من میذارم کنار اینا رو، بعد سرهم میکنمشون. بازم تاکید میکنم که پالت رنگی که در این بازی استفاده شده فوق العاده است. ببینید تقریبا میتونید از اینجا این ضخامت رو ببینید که چقدر هست. این همون جزایری هست که در موردشون صحبت کردم. باز این مشخصه که در واقع دومین قطعه هست. خیلی خیلی جذاب. قطعه آخر و یک قطعه که همه این قطعات رو به هم دیگه متصل میکنه که میشه این قطعه. این در وسط قرار میگیره و همه اون
چند تا قطعه جزیره مانند رو به هم متصل میکنه. خب بریم حالا سراغ این ساختمون ها. من باید این رو زوم کنم. بیایم اینجا. ساختمون های بازی خیلی خیلی جذابه، فوق العاده جذاب. ببینید ساختمان های هر رنگ رو من سعی میکنم که کنار هم دیگه بذارم تا شما راحت بتونید ببینیدش. هر کدوم از این ساختمون ها کاملا منحصر به فرد هست و اصلا مثل هم دیگه نیست. از نمای بالا هم اگر بخوام اینا رو نشون شما بدم، باز کاملا میبینید که ساختمون ها کاملا منحصر به فرد هست. فیگورها واشت هست، کاملا سایه روشن دارن و فوق العاده جذابن. در زیر هر کدوم از اونها هم عددی هست که حالا در بازی این عدد استفاده خواهد شد. من این بذارید من کامپوننتی خود جابجا کنم که این ساختمون ها رو در رنگ های خودش بذارم اینجا که قابل دیدن باشه برای شما و شما بتونید ببینید اینها رو. ببینید حتی ساختمون های کوتاه یک بازیکن هم مثل هم نیستن. یعنی هر کدوم از ساختمون ها کاملا یونیک هستن. خیلی زیباست. من خیلی دارم خودم کنترل میکنم که خیلی ابراز خوشحالی زیاد نکنم، چون واقعا قطعات لذت بخشیه. یک ارتفاع بیشتر، در واقع این 2 برابر قبلی ارتفاع داره. باز هر کدوم از اینها کاملا منحصر به فرد هستش. همونطور که میبینید هیچ دوتاییش مثل هم نیستن. جزئیاتی که استفاده شده کاملا شگفت انگیزه. ببینید فوق العاده است. یه ساختمان دیگه با همون و 3 تا ساختمون بلندتر دوباره. باز همونطور که میبینید هر کدوم شکل خاص خودش رو داره. خب من این رو میذارم اینجا که شما بتونید ببینید و بعد ساختمون ویژه رنگ زرد رو به شما نشون بدم. این ساختمون ویژه رنگ زرد است. خیلی خیلی کیفیت عالی داره و بسیار جذاب. بریم سراغ رنگ آبی. باز همونطور که میبینید من سعی میکنم تک تک ساختمان ها رو به شما نشون بدم و این که کاملا با هم دیگه مختلف هستن، شبیه هم نیستن هیچ کدومشون. باز این یه دونه چند تا ساختمون بعدی که من باز اینا رو کنار هم دیگه میذارم که شما بتونید ببینیدش. نکته جذاب اینها اینه که این در ابتدای بازی در واقع به این صورت قرار میگیرن، یعنی در واقع هم از سر میتونن قرار بگیرن، همشون هیچ مشکلی برای این ندارن، اصلا باید اینجا قرار بگیره و بعد از مقداری از روند بازی اینها برمیگردن و به این ترتیب قرار میگیرن. فوق العاده زیبا. این ساختمون های در واقع لول دوم یا با ارتفاع بعدی 3 تا ساختمون بلند.
و ساختمون ویژه رنگ آبی که این هست. بسیار خوب، بریم سراغ رنگ سبز. من ساختمون های کوچک رو کنار هم دیگه بذارم که شما بتونید ببینید راحت. این 4 تا ساختمون رنگ سبز هست. این فیگورهای واشداره خیلی خیلی جذاب کردن بازی رو و خیلی به نظر زنده تر و واقعی تر میرسن ساختمون ها. باز همه اینها همونطور که گفتم از هر دو سمت میتونن روی زمین بنشینن، یعنی هم به این سمت و بعد از مدتی از بازی اینها برمیگردن. چهار تا ساختمانی که در لول 2 قرار میگیرن این 4 تا هستن در مورد ساختمان های رنگ سبز. این جزئیاتی که میگم ببینید، مثلا این ساختمون انگار که در واقع یک ساختمان سرنبش هست، نوع قوسی که اینجا داره و حتی از این سمت هم که نگاه میکنیم باز این حالت رو داره. فوق‌العاده زیباست. خب بریم سراغ ساختمون های این یه دونه از لول 2 جا مونده بود، این هم ارتفاعشون با همین است. سه تا ساختمون بلند رنگ سبز. خیلی هیجان انگیزه. هر کدوم از این ساختمون ها کاملا منحصر به فرد هستن و من یه خورده بیام عقب‌تر که شما مجموع اینها رو هم بتونید ببینید و هیچ دوتاش مثل هم دیگه نیست. این خیلی از دید من جذابه، نشون میده که چقدر روی بازی فکر شده، چقدر زمان گذاشته شده برای طراحی این بازی. من سعی میکنم عکس و حالا دیتیل بیشتری از بازی رو هم بتونم به شما نشون بدم توی پیج اینستاگرام. ساختمون ویژه رنگ سبز، این روش یادم میرفت که الان یکو دیدمش. خیلی زیباست. خب بریم سراغ رنگ قرمز. من مرتب این رو میگم و شما احتمالا میگید چرا اینقدر زیاد میگی، ولی واقعا زیباست. 4 تا ساختمون در واقع 5 تا ساختمون رنگ قرمز، اگر بگیم لول 2. سبک ساختمون ها حتی در مورد هر کدوم از رنگ ها متفاوته، به وضوح میشه این رو دید. هر کدومشون بر اساس یک سبکی طراحی شدن. همونطور که میبینید. خب بریم سراغ 3 تا ساختمون بلند در رنگ قرمز. اینا واقعا قراره که رنگ قرمز آجوری باشه، منتها چون واشت هست خود به نظر میاد که رنگاش متفاوته، ولی ببینید کاملا سبک معماری و سبک ساختمون
از هر رنگ تا رنگ دیگه متفاوت. خب و ساختمون ویژه رنگ قرمز خیلی زیباست. خب توکن امتیاز شماری هر کدوم از بازیکن‌ها هم خیلی جذابه. اگر من بتونم اینا رو از توی این جعبه در بیارم، خیلی فیت نشستن توی جای خودشون. سه تاشو در آوردم. بذارید من سبز کنم. 4 تا زیپلن هستن از این بالون های که در واقع به عنوان میپل یا توکن امتیاز شمار روی دور تا دور صفحه قرار میگیره و کار امتیاز شماری رو انجام میده. خیلی خیلی زیبا. خب 4 تا دیسک هم رنگ با رنگ های بازیکن ها داریم اینجا. یک بگ مخمل خیلی خیلی با کیفیت با نقش اسکای رایز، بسیار جنس مرغوبی داره. و دست کارت بازی و دیگه همین دیگه در جعبه چیزی نیست. این زرت بازی رو هم ببینیم و زیر این زرت هم هیچ چیز خاصی دیگه نیستش. خب بریم سراغ دست کارت ببینیم که دست کارت بازی چه چیزایی داخلش هست. ستاپ هست. تعدادی از هر کدوم از آیتم ها که در بازی باید باشه بر اساس اینکه بازی 2 نفره هست، 3 نفره هست یا 4 نفره. یک تعداد از توکن ها از بازی خارج گذاشته میشه. پشت کارت ها همه فویل هست، همونطور که میبینید. من در این سمت بگیرم که شما راحت تر بتونید ببینید. همشون حالت فویل یا حالت طلاکوب رو دارن و کارت ها به این سمت. کارت ها مثل بقیه محصولات راکسلی همون جنس مشخصی رو داره که در دایسرون هم دیدیم یا در استیم پانک هم دیدیم. من حس میکنم که بافت ریزتری داره کارت ها، ولی بافت عمومی کارت همون ها هست. من از این سبک استیم پانکی که راکسلی تو بعضی از بازیاش استفاده میکنه خیلی خیلی خوشم میاد و خیلی برام جذابه. یکی از بازی مورد علاقه من استیم پانک هست که نسخه اتمیکش رو اینجا داریم. حتما یه زمانی میریم سراغش و ایری باکس ازش براتون ضبط میکنم. خیلی خیلی جذاب بود. خب بریم سراغ این که من اینها رو بذارم کنار و بعد بورد رو برای شما کامل در واقع نشون بدم، قطعات سه‌بعدی بورد رو تا شما بتونید ببینید. من همه این قطعات رو بعداً مرتب خواهم کرد، کارت را استریپ میکنم و بعد در واقع ارگانایز این باکس رو به شما نشون خواهم داد که به چه صورتی هست. خب این قرار گرفتن قطعات مختلف روی این بورد یه خورده ظاهراً قلقی داره که من دیدم همه خورده مشکل داشتن در مورد قرار گرفتن بوردها کنار هم دیگه. اگر یه همچین مشکلی برای ما هم پیش اومد، من
مطمئن باشید که حتما این قطعات رو با هم دیگه چفت میکنم و به شما نشون میدم. 2 تا زبونه داره، یه زبونه پایینی اینجا و یه زبونی که میاد روی اون قرار میگیره. من حالا سعی میکنم که اینا رو با هم دیگه به یه نحوی چفت کنم که این اتفاق بیفته. این باید بیاد روی این قرار بگیره علل قاعده. مثلا این الان اینجا باید بیاد روی این قرار بگیره. بله. و قطعه آخر هم از اینجا در روی این قرار میگیره و اون قسمت میاد در زیر این قرار میگیره و به این ترتیب اینها کنار هم دیگه چفت میشن. خب ممکنه که قطعات ترتیب خاصی داشته باشه. فعلا اینجا چفت شد، منتها باید ببینیم که اون قطعه وسط هم. خب ظاهرا ما هم همون مسئله رو اینجا داریم، ولی به هر صورت یا نه مثل که چفت شدش. نه همه چی الان کنار هم دیگه قرار گرفت. عالی. همونطور که می‌بینید قطعات برد سه بعدی به این ترتیب با هم دیگه چفت میشه. اگر 2 نفره بازی میکنید 2 تا از این قطعات استفاده میشه که ریکامند بازی این هستش که 2 تا قطعه روبروی هم دیگه باشه. در بازی 3 نفره 3 تا و در بازی 4 نفره تمام این قطعات استفاده میشن. این هم بالاخره از آنباکس بازی اسکای رایز. اجازه بدید من خود بازی در واقع کف جعبه رو هم به شما نشون بدم، کناراش رو. طریقه چیدمان قطعات رو توی باکس گفته. این قسمت نقش خاصی نداره، این قسمت همینطور و این قسمت هم همینطور. فقط در این قسمت گفته که هر کدوم از قطعات در کجا قرار میگیرن. بسیار خوب. بریم من کارت ها رو اسلیپ کنم، توکن ها رو پانچ کنم و باکس رو ارگانایز کنم و با هم باکس نهایی ارگانایز شده رو ببینیم. بورد گیم باکس. من کارت ها رو اسلیپ کردم و توکن ها رو هم پانچ کردم و حالا بریم ارگانایز جعبه رو هم با هم ببینیم. همه توکن ها داخل این کیسه مخملی که هست جا میگیره و میشینه اینجا. 4 تا ساختمون مخصوص هر بازیکن هم کنارش قرار میگیره. ساختمون ها هم خیلی منظم به این ترتیب چیده میشن. میتونید اینها رو برعکس بچینید، ولی من تصمیم گرفتم که به این سمت بچینم. به نظرم ایستایی بهتری داره. 4 تا دیسک شمارش امتیاز هر بازیکن اینجا قرار میگیره و همینطور 4 تا مدل سه بعدی که برای همین کار تعبیه شده. نکته کسی اینه که این کلید قراره که اینجا قرار بگیره و این توکن 4 امتیازی هم روش بشینه، ولی متاسفانه این کلید اینجا قرار نمیگیره، در واقع جا نمیشه و منم این کارو نکردم. توکن 4 امتیازی رو اینجا میذارم. این توکن های 6 گوش رو اینجا قرار میدم و کارت ها رو هم در 2 تا محفظه مخصوص خودش. جای خیلی خوبی هم برای اسلیپ داره، هیچ مشکلی از این نظر وجود نداره. این قطعه اتصال دهنده جزایر رو میذارم سر جای خودش، فاصله خیلی خوبی داره، باز مشکلی نیست و خود جزایر رو به ترتیبی که در پشتش ذکر شده میذارم داخل باکس. شماره 2 میاد روی اون قرار میگیره و فقط هم به همین ترتیب درست سر جای خودشون میشینن. شماره 3، شماره 4 و قطعه انتهایی. بعد از اینکه اینها رو روی هم دیگه گذاشتید میتونید این رطوبتگیر رو هم بذارید اینجا و درب این قسمت رو میتونید دیگه ببندید. همه چیز خیلی خوب تو جای خودش قرار میگیره. یه فضا اینجا تعبیه شده برای وقتی که شما اون کلید فلزی رو دارید و توکن های چوبی رو دارید که کلید کاردبورد و توکن های کاردبورد رو اینجا قرار بدید که من کلید رو مجبورم اینجا قرار بدم. پلی بورد ها همینطور میاد سر جای خودش و بعد از اون هم بورد بازی باز جای مخصوص خودش رو میگیره، رول بوک بازی و در نهایت در جعبه که این صدا فکر میکنم فقط برای ما که بورد گیم بازی میکنیم جذاب باشه. و این هم از آنباکس و ارگانایز بازی اسکای رایز. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و خوب باشید.
بازی در حینی که این بازی داره، این ویدیو داره ضبط میشه، داستان بازی از این قرار هست که شما قراره که به عنوان یک معمار در ساختمان که من مدت هاست دنبالش هستم،